د مشکلات باید انسان منیش یک قوت یا قوت ارادی پیدا شونه که بگه نه ٹھیک این مشکل مات بریزم مشکل اقتصادی بریزم ده دیگه ما باید پسپایی اختیار نکنم ما باید زمینگیر نشنم ما باید فرار نکنم پس یا بس دیگه ما نمیتونم تقریبا روز گفتم بعض جوانها که متاسفانه د مسائل اقتصادی یا مشکلات خانگی بچه کد بابا نمی لگه من یک روابطی غلط درانه نی روابطی صمیمیت نیه محبت نیه بس اونجی او بچه مور یا خودکشی مونه یا از خانه دور بعضی امور گفته دمزی کوی کوتل یا در زیارت بعضی از جوانها از مشکلات خانگی کی فرار مونه مگه 3 روز 4 روز مونجی گومه خب این جوانی عزیز که تو بری تو مشکلم دال تو 4 روز 5 روز د کوتل دال برده که کوتل رو مونجی زندگی منی خب ایره نمگه زندگی ایره مگه که تو فیل شده تو شکست خورده از زندگی خوب تو درو بجای که خیال منی که ما از مشکلات خانگی نیجم دوم پناه بردم دکو معنی جیسه که تو شکست تو آغاز شده جوانی عزیز خواهر عزیز در مشکلات انسان درگیر میشه